سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این کفشا رو ببافیم. اینا سایزشون 39 و من اینا رو با نخ کتان بدون موم و قلاب سایز 1.40 بافتم. اگر این آموزش رو دوست دارید حتما عضو کانالمون بشید تا آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندید. بریم آموزش این کفشای زیبا رو ببینیم. قبل از اینکه آموزشمون رو شروع کنیم باید نخایی که توی این بافتای کفشام استفاده میکنم بهتون نشون بدم. اینا رو من از پیج خانم شخگر تهیه میکنم، همینطور زیره هامو. بریم سر وقت آموزش. من اومدم برای توی زیره‌ام، برای کفی زیره‌ام با برگ آچار قالب زدم و اندازه سایزی که داشتم رو بریدم و بعد اومدم برگ تکسون و فوم 5 میلی و چرمم رو به اندازه این سایزی که در آورده بودم، قالبی که زده بودم، برش زدم و این ستا رو با چسب آبکی چسبوندم به هم و اومدم روی هر کدوم، روی هم زیره و هم روی کفی زیرم به فاصله 1 سانت حفره ایجاد کردم. با زیرم میخوام شروع کنم بافتم. میام به اندازه دور تا دور زیرم، 2 برابر دور تا دور زیرم نخ میبرم و میام نخ از اینجا وصل میکنم به زیره. حالا میخوام به حالت کوک دور تا دور زیرم رو دورگیری کنم. نخ از اینجا وصل میکنم و بعد میام از حفره بعدی میرم تو با قلاب، نخ رو میکشم به سمت داخل. بعد از اینکه نخ رو کشیدم به سمت توی زیره، اون حلقه‌ای که ایجاد میشه، نخی که تو هست رو از تون رد میکنم و بعد جفت نخ‌ها رو میکشم، اینو به سمت تو و اون یکی رو به سمت بیرون تا این کوکم قشنگ بشینه روی کفشم. نه خیلی زیاد میکشم که زیرم رو پاره کنه و نه خیلی کم میکشم که شل واسه. ببین میرم توی حفره بعدی، باز نخو میگیرم میکشم سمت تو. ببین از این حلقه میام این نخو رد میکنم، اینجوری دور تا دور زیرم کوکاش زده میشه به این شکل. دور تا دور زیرم رو به این شکل با کوک دورگیری میکنم و برمیگردم. دورگیری زیرم تموم شد، کوکا رو زدم. اینجا الان میخوام نخم رو گره بزنم. منتها نخم رو نمیبرم و میذارم که باشه که اگه یه موقعی که خواستم پای کوتاه رو ببافم، اگه نخم شل شده بود میتونم از این طریق سفتش کنم. گرم رو میزنم و نخم همونجا رها میکنم و بعد میخوام نخم رو وصل کنم و شروع کنم به دورگیری با پای کوتاه. فرقی نمیکنه از کجا میخوام نخم رو وصل کنم. میام نخم رو وصل میکنم و با یه زنجیر کارم رو محکم میکنم و بعد میام شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. من روی هر کدوم از این کوکایی که زدم 3 تا پای کوتاه بیشتر نمیبافم، به خاطر اینکه فاصله حفره های من 1 سانته. پس من میام روی هر کدوم از این کوکایی که زدم با نخ کتان بدون موم و قلاب 1.40 3 تا پای کوتاه دور تا دور زیرم رو میبافم. این کارم رو 3 رج تکرار میکنم، یعنی 3 رج من میخوام پای کوتاه ببافم.
ببینید بافتی که میزنم، پای کوتاهم که میبافم، شاید رج اول یه خورده سخت باشه، اما رج دوم و سوم دیگه کارمون آسان تر میشه. به این صورت میشه میبافم، این میشه 1 رج، این میشه 2 رج و اینم میشه 3 رج. میبافم این 3 رج و برمیگردم. بافتم، 3 رجم تموم شد. حالا ببینید من دیگه به لبکه زیره رسیدم و دیگه نمیخوام ادامه بدم. اینجا کارم تموم شده با زیره و حالا میخوام روی کفی زیره من پایه بافم. ببینید چون من پایه هامو اندازه بافتم، کم و زیاد نبوده، نه زیرم جمع شده و نه چین خورده بافتم. اگه شما پایهاتون رو به اندازه کافی بزنید، اندازش درست باشه، زیرتون جمع نمیشه و چین نمیخوره. الان میخوام روی کفی زیرم من پایه کوتاه ببافم. پس من میام روی همه حفرهایی که ایجاد کردم روی کفی زیرم، چون فاصله هاش 1 سانت به 1 سانته، من میام رو هر کدوم از این حفره ها 3 تا پایه کوتاه میبافم و این کفی رو جوری میگیرم که سمت روش به من نگاه کنه و سمت زیرش به سمت دیوار باشه و بعد میام نخم رو وصل میکنم و رو هر کدوم از این حفره ها 3 تا پایه کوتاه دور تا دور کفی کفشم ها میبافم. بافت کفیمون هم تموم شد. حالا میخوام این دوتا رو با هم دیگه با پای کوتاه به هم وصل کنم. با یه دونه مارکر اینو ثابت کردم. حالا میام نخ از اینجا وصل میکنم و شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. 1 پایه از زیره میگیرم و 1 پایه هم از کفی زیرم و این دوتا رو با پای کوتاه به هم دیگه وصل میکنم دور تا دور کفشم. نخ از اینجا وصل میکنم، با یه زنجیر کارم اول محکم میکنم و بعد میام 1 پایه از زیره و 1 پایه از کفی میگیرم و این دوتا رو با هم دیگه 1 میزان 1 پایه کوتاه روشون میبافم دور تا دور زیرم. بافتم و انجام دادم، دور تا دور زیرم کارم تموم شد. حالا الان نخمو ببین از اینجا میبرم و بعد میام بافتم و از جلوی کفشم میخوام شروع کنم. برای شروع جلوی کفشم میام این کفشم و کنار اون یکی کفشم رنگ کفشم میزنم تا ببینم که اونو از کجا شروع کردم. اینم دقیقا از همونجا شروع به بافت میکنم و نخم و وصل میکنم و شروع میکنم به زنجیره زدن. نخم و از اینجا وصل میکنم و بعد میام زنجیره میزنم. 25 تا زنجیره میزنم. 25 تا زنجیرمو که زدم میام دقیقا از اون سمت روبروی همین پایه که شروع کردم بافتم و وصل میکنم.
25 تا زنجیرمو که زدم میام میشمارم که اشتباه نشده باشه. بعد از اینکه مطمئن شدم 25 تا زنجیرمو تکمیل زدم، میام بافتمو از این سمت وصل میکنم دقیقاً روبروی جایی که از اون سمت شروع کردم به زنجیره زدن. از این سمت میام اولی رو با پای کوتاه به دیوار وصل میکنم و دومی رو با پایه شلال. و بعد کفش رو میچرخونم. حالا میام روی تک تک این زنجیره هایی که زده بودم یک پای کوتاه میبافم. اولین پای رها از پای دوم میرم تو و پای کوتاه میبافم. این رجمن باید بغیر از 25 تا زنجیرم یه دونم اولین پایم باید بافم که از دیواره بوده، میشه 26 تا پای کوتاه. رج اول شاید یه خورده سخت باشه، اما رجای بعدی دیگه کاری نداره. رج اول چون ما روی زنجیره داریم میبافیم یه خورده باید دقتمون بالا ببریم که بافتمون از نظر ظاهری هم تمیزتر دیده بشه و تمیز باشه. چون اگه بخوایم همینجوری الکی ببافیم پایه هامون درست وا نمیشه و اون زیباییشو از دست میده، مرتب بودنشو. پس رج اولمون رو به این شکل میبافیم، هم رو همه زنجیره هم هر کدوم یه دونه پای کوتاه میبافم تا به دیواره اون سمت برسم. بافتم پای کوتاهامو و رسیدم به این سمت. از این سمت میام با 2 تا پای شلال بافتمو میبندم به دیواره. این اولین پای شلالم، بعدی هم میشه دومین پای شلال. بعد از اینکه با پای شلال کارمو به دیواره وصل کردم، برمیگردونم کفشمو و پای اول رها، پای دوم پای کوتاه ساده میبافم یه دونه. پای اولم میشه پای کوتاه ساده. حالا پای دومم باید پای کوتاه کشیده ببافم. میام دقیقاً از اون جایی که رجی که روی زنجیرها پای بافتم، دقیقاً از روی اون زنجیرها پای کوتاه کشیده میبافم. بعدی میشه باز پای کوتاه ساده و بعدیش میشه پای کوتاه کشیده از پایین. باز بعدی میشه پای کوتاه ساده از بالا و بعدی میشه پای کوتاه کشیده از پایین. بعدی میشه پای کوتاه ساده و بعدیش میشه پای کوتاه کشیده از پایین، یعنی رج قبل. ببینید بافتمون به این شکل در میاد، به این صورت میشه. طرح پا گنجشکی بافته میشه روی کفشمون. پس این رج و من همه رو یه دونه پای کوتاه ساده میبافم، یه دونه پای کوتاه کشیده از پایین تا انتهای رجم.
بافتم طرحمو. الان اینجا رسیدم به انتهای رجم. میام اینجا باز با 2 تا پای شال کارم میبندم به دیواره. با 2 تا پای شال میبندم بافتمو و بعد میام اولین پای رها و از دومین پای شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. پس ما رج رفتمون رو ساده بافتیم، برگشتمون رو طرحمون رو بافتیم، الان باز رج رفتمون هستیم. این رجم من میام همه پایه هامو پای کوتاه ساده میبافم. رو هر کدوم از پایه هایی که رج قبل بافته بودم یه پای کوتاه تا انتهای رجم میبافم. اینجا رجم تموم شده. حالا میخوام با 2 تا پای شال کارم ببندم به دیواره. میام 2 تا پای شالمو میزنم. بعد از اینکه 2 تا پای شالامو زدم میام اولین پای رها از پای دوم میرم تو، اولی رو پای کوتاه میبافم، دومی رو پای کوتاه کشیده میبافم. ببینید میام پایین و پای کوتاه کشیده میبافم. دقیقاً اونجایی که اون رجی که داشتم طرحمو بافتم رج پای کوتاه ساده بود، روش پای کوتاه کشیده میاد. برعکس رجی که طرحمو بافته بودم، این رج باید دقیقاً برعکس میبافم. یعنی جاهایی که پای کوتاه کشیده بافتم پای کوتاه ساده ببافم و جاهایی که پای کوتاه ساده بافتم پای کوتاه کشیده ببافم. و باید سعی کنیم که به هیچ عنوان بافتمون طرحمون جفت با هم نیفته. یعنی 2 تا پای کوتاه ساده کنار هم نیفته یا همینطور پای کوتاه کشیده کنار هم دیگه جفت نیفته، چون بافتمون به هم میخوره مدلمون. پس میام این رجم همه رو یه پای کوتاه ساده و یک پای کوتاه کشیده از پایین میزنم. دقیقاً برعکس رج قبلی، یه رج قبل‌تر که طرحمو بافته بودم تا انتهای رج. پس بافتمون اینطور شد که رجای رفتمون ساده بافیه، یه رج ساده همه پای کوتاه میبافم و رج برگشتش طرح پا گنجشکی رو میبافم. بذارید بهتون بگم باید چند تا از این طرح‌ها روی بافتمون بیفته جلوی کفشمون. از این طرح پا گنجشکی ما باید 5 تا از این پای کوتاه‌های کشیده روی جلوی کفشمون بیفته. میبافم و برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. بافتم 5 تا طرح پا گنجشکی افتاده روی جلوی کفش من. دقیقاً 5 تا شده. حالا الان میخوام بافتم رو ادامه بدم. درسته 5 تا از این بافت افتاده روی کفشم. با 2 تا پای شال کارم رو بستم به دیواره. میام 3 تا پای شال دیگه میبافم تا بافتم بره بالاتر، چون گرج بعدیمو میخوام با پای بلند ببافم. بعد از اینکه 5 تا پای شالمو بافتم میام 5 تا زنجیره میزنم. 5 تا زنجیرمو زدم، بافتمو برمیگردونم کفشمو و میام به غیر از اون پای شالایی که رو دیوارش زدم از 5مین پایه خود بافت میرم تو و میخوام پایه بلند ببافم. نخم میگیرم سر قلاب. میشمارم و از 5مین پایه میرم تو. نخو گرفتم سر قلابم. ببینید اولی رو 1، 2 تا دومی و 2 تا هم 3 تا. الان من اینجا 3 پایه بلند 3 تایی بافتم. ببین از دوباره میبافم، نخ میگیرم سر قلاب، میرم تو پایه بعدی. اولی رو 1، بعد 2 تا و بعدم 2 تا. این پایه بلند 3 تایی شد. حالا 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها، از 3مین پایه میرم تو و باز پای بلنده 3 تایی. اولی 1، بعد 2 تا و بعد 2 تا. باز از دوباره نخ میگیرم و توی پای بعدیم هم 1 پای بلند 3 تایی میبافم و بعد 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا پای رها و از پای بعدی باز 2 تا پای بلند پشت سر هم، پای بلند 3 تایی.
این بافتم و تا انتهای رجم ادامه میدم. باید 7 تا پایه جفت روی کفشم ببافم، چون روی اون یکی لنگشم همین اندازه بافتم. یعنی 14 تا دونه پایه بلند باید بشه. 7 تا جفت میشه 14 تا پایه بلند. تا انتهای رج میبافم این 14 تا پایه بلندم و به فاصله 2 تا پایه. ببین اینجا میشمارم. الان اینجا من 6 تا از این جفتا بافتم، جفت پایه بلندا. یه دونه دیگه باید ببافم تا با اون یکی لنگه کفشم میزان بشه، یه جور باشه یعنی. پس میام اینجا باز از دوباره 2 تا پایه بلند 3 تایی میبافم. بعد از اینکه پایه بلندامو بافتم میام از این سمت. ببینید 1 2 3 4 تا پایه جا مونده، دقیقا مثل اون سمتش. میام اینجا 5 تا زنجیره میزنم و از این سمت بافتم و میبندم به دیواره. ببینید به این شکل میام دقیقا روبروی بافتی که از اون سمت شروع کردم میگیرم نخمو و مماس هم دیگه میشه و بعد اینجا میام با 2 تا پایه شلال کارم میبندم به دیواره. این یکی و اینم 2 تا. دومین پایه شلالم هم میزنم. خب فکر کنم خیلی پایین زدم. اینو اولی رو میشکافم، یه خورده باید برم بالاتر، چون از اون ور ارتفاعش 5 تا پایه شلال بوده، از این ورم باید میزان باشه با اون سمت. میام به این شکل اولین پایه شلالمو میزنم، دوم میرم کنارش میزنم و بعد میام پایه اول رها، پایه دوم از دیواره میبافم. پایه دومم از رو دیواره میبافم، پایه کوتاه. و حالا میام بعد از اینکه پایه کوتاه هم از رو دیواره بافتم، میام روی این 5 تا زنجیرم 6 تا پایه کوتاه میبافم. با 6 تا پایه کوتاه باید پر کنم زنجیره هامو. نخم چرا نخکش شد؟ ببینید اولی رو از رو دیواره میبافم. خب و حالا میام روی زنجیره هامو با 6 تا پایه کوتاه پر میکنم. با اون یه دونه پایه که از دیواره بافتم میشه 7 تا. 6 تا پایه کوتاه میبافم. حالا روی اون 2 تا پایه بلندم رو هر کدوم یه دونه پایه کوتاه و بعد روی زنجیره هامم 2 تا پایه کوتاه، 2 تا زنجیره دارم 2 تا پایه کوتاه. پس ما رجای رفتمون رو پایه بلند میبافیم، پایه بلندای 3 تایی و رج برگشتمون رو با پایه کوتاه پر میکنیم روشونو. شما اگه بخواید کفشتون رو کوچیک یا بزرگش کنید، باید از طریق اون زنجیره هایی که از کنار برای شروع میزنم 5 تا 7 تا 9 تا 11 و 13 تایی که میزنم و میتونید اونا رو کم و زیاد کنید و کفشتون رو اندازه پاتون درارید. پس میام این رج رو همه رو پای کوتاه میبافم، روی زنجیره ها رو 2 تا و روی پای بلندام هم 2 تا. روی اون زنجیرهایی که اول بافتم من میزنم روی اونام، چون 5 تا زنجیره بوده 6 تا پای کوتاه میبافم. الان رسیدم این سمت، از این سمتم روی این 5 تا زنجیره میام 6 تا پای کوتاه میبافم.
و بعد بافتم و با شلال میبندم به دیواره. میام با 5 تا پای شلال کارامو میبندم به دیواره. الان این رج باز میخوام پای بلند ببافم. 5 تا پای شلالمو که زدم به دیواره بافتم، میام 7 تا این رج زنجیره میزنم برای شروع بافتم. تو هر رج من 2 تا به زنجیره هام اضافه میکنم از کناره ها. شما میتونید بسته به اون سایزی که دارید میبافید کم و زیاد کنید این زنجیره هاتونو. بعد از اینکه 5 تا پای شلالمو زدم، هفت تا زنجیره میزنم. هفت تا زنجیره زدم. حالا میام نخ میگیرم سر قلابم و میام دقیقاً از روی پای بلندایی که رج قبل بافته بودم، از روی همونو باید من از دوباره پای بلند ستایی ببافم. نباید جا به جا بشه، چون بافتم نامیزان میشه. میام پای بلند ستایی باز میبافم روی اینا. اولی رو بافتم، این پای بلند دومی 3 بار نخ میکنم و بعد میام 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا پای رها باز و باز پای بلندای بعدی. دقیقاً باید از روی پای بلندایی که رج قبل بافته بودیم از روی همونا بریم. نباید جا به جا بشه، بافتمون به هم میریزه. قشنگیش به این منظم بودن بافتمونه. باز 2 تا زنجیره میزنم و 2 تا پای رها و از روی پای بلندای بعدی پای بلند میبافم. این 2 تا پای بلندم هم میبافم و بعد از این سمتم 7 تا زنجیره میزنم. حالا 7 تا زنجیره میزنم و بافتم و میبندم به دیواره با 2 تا پای شلال. بعد از اینکه 7 تا زنجیرم رو زدم، نخم رو به این شکل میگیرم. ببینم دقیقاً روبروی شروع بافتم باید از همون سمتم باید من پایه هامو وصل کنم به دیواره. میام به این شکل با 2 تا پای شلال کارم رو میبندم به دیواره. بعد از اینکه 2 تا پای شلالم رو زدم، دومیرم میزنم و حالا اولین پای رها از دومین پای میرم و پای کوتاه میبافم. الان روی این 7 تا زنجیره من باید 8 تا پای کوتاه ببافم. 2 تا، 3 تا، 4 تا. ببینید الان من رج قبلی 5 تا پای زنجیره زده بودم، 6 تا پای کوتاه بافتم.
این رج الان 7 تا پای زنجیره زدم، 8 تا پای کوتاه میبافم. رج بعدیش میشه 9 تا 10 تا پای کوتاه میبافم و بعدیش میشه 11 تا 12 تا پای کوتاه میبافم و بعدی هم میشه 13 تا زنجیره، من 14 تا پای کوتاه روش میبافم. بس به این روش کارمون ادامه میدیم. الان این پنجمین پای کوتاهم، این 6، این 7 و اینم 8. بس به همین روشی که گفتم بافتمون ادامه میدیم. رجای رفتمون پای بلند میبافیم، رجای برگشتمون با پای کوتاه پر میکنیم روی پای بلندامونو و زنجیره هامونو. بافتم، پای بلندام تموم شد. الان من اینجا آخرین سری 13 تا زنجیره و 14 تا پای کوتاه هم بافتم. نخم از اینجا میبرم و بعد میام اینجا نخم از روی پای بلندام میخوام وصل کنم به پای بلند بافتن. میخوام برای کفشم زبونه ببافم. میام از اینجا نخم و وصل میکنم از روی پای بلند اولی و زنجیره میزنم. چهار تا زنجیره میزنم. این 4 تا زنجیره رو یه پای بلند حساب میکنم. نخ میگیرم سر قلابم و پای بعدی رو پای بلند 3 تایی میبافم و بعد 2 تا زنجیره، 2 تا پای رها و از پای بعدی روی پای بلنده باز پای بلند میبافم. 2 تا پای رها از پای بعدی، یعنی روی پای بلندای بعدی میام باز پای بلند 3 تایی میبافم. به همین شکل کارم ادامه میدم تا برسم به آخرین پای بلند. باز 2 تا زنجیره، 2 تا پای رها و 2 تا پای بلند بعدیمو میبافم. 7 تا باید 2 تا ببافم دیگه. پای بلندم 7 تا 2 تا بود، یعنی 14 تا پای بلند. الان پای بلندامو بافتم، میام یه زنجیره میزنم و بافتمو برمیگردونم. الان میام اینجا باز از دوباره روی این پای بلندام و زنجیره ها میخوام پای کوتاه ببافم. روی این زنجیره ها و پای بلندامو میام پای کوتاه میبافم. دقیقا مثل بافت اول کفشم چجوری شروع کردم برای پای بلند بافتن. میام به این شکل با پای کوتاه پر میکنم رو پای بلندا رو تا برسم به اون سمت. باز از اون سمت 3 تا زنجیره میزنم و شروع به بافت میکنم و این کارمو من 3 تا از این ردیف از این پای بلندا باید ببافم. الان یه دونه بافتم، 2 تای دیگه باید ببافم و بعد 4می رو برمیگردم و میگم که باید چیکار کنیم، چون سایز اون آخرین رجی که میبافیم فرق میکنه با اینا. به خاطر اینکه بند کفشم میخواد از توش رد شه باید بزرگتر ببافیم. پس من میام الان یه سری بافتم، یه ردیف بافتم من پای بلند، 2 ردیف دیگه پای بلند میبافم و با پای کوتاه روشون رو پر میکنم و برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. اینجا ببینید رسیدم باز به انتها 3 تا زنجیره میزنم و بافتم و برمیگردونم. حالا باز میام اینو پای اول و 3 تا زنجیرم و پای بلند حساب میکنم و بعد پای بعدی رو پای بلند میبافم.
به همین شکل کارم رو ادامه میدم. بافتم. ببینید من الان 3 رج بافتم، 3 تا از این ردیفای پای بلند بافتم. اینجا میام 6 تا زنجیره میزنم و بافتم و برمیگردونم. این رج میخوام پایه هامو دوبله بافم. 3 بار نخو میپیچم دور قلابم و اون 6 تا زنجیره یه پای بلند حساب میکنم، پای دوبله حساب میکنم. حالا میام اینجا و یک پای دوبله دیگه میبافم. ببین از دوباره 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا پای رها، 3 تا نخ میپیچم دور قلابم و میام روی پای بلند بعدی یک پای بلنده. ببینید 1 2 تا 3 تا 4 تا و 5 بار نخم رو رد میکنم. ببینید 3 بار نخ پیچیدم، میرم تو پایه و میام. ببینید اولی رو یه دونه نخ رد میکنم، دومی رو 2 تا، سومی رو 2 تا، چهارمی رو 2 تا، پنجمی رو 2 تا. بس توی 5 سری نخم رو رد میکنم و بعد از دوباره 2 تا زنجیره و 2 تا پای رها و روی پای بلندای بعدی به همین شکل تا انتها میبافم. 7 جفت پای بلند دوبله بافم این رج. الان اینجا بافتم تموم شد، یه زنجیره زدم و کارمو برگردوندم. حالا دقیقا میام مثل رجای قبلی با پای کوتاه روهاشون رو پر میکنم. ببین روی پای بلندا یک پای کوتاه رو هر کدوم و روی 2 تا زنجیره هم 2 تا پای کوتاه تا انتهای رجم. الان اینجا دیگه کارم با زبون کفشم تموم شد، نخمو بریدم. اومدم از اینجا از پاشنه کفشم من 41 پایه رو علامت زدم با مارکر. حالا میخوام پاشنه کفشم ببافم. ببینید از اینجا مارکر رو در میارم و نخمو وصل میکنم. رج رفتم الان میخوام 41 پایه تا اون سمت شمردم پایه هامه. میبافم این 41 پایه رو ساده میبافم، پای کوتاه ساده میبافم و رج برگشتم و فقط یه دونه پایه کم میکنم، یعنی از پایه دوم میبافم و 40 تام رج برگشت میبافم. این رفت و برگشت رو میبافم و بعد بقیه رو برمیگردم بهتون میگم که باید چیکار کنیم. رو هر کدوم از این پایه ها تک به تک یه پایه کوتاه میبافم. فقط همونجور که گفتم تو رج برگشتم میام از پایه اول نمیبافم، از پایه دوم میبافم و یه دونه پایه هام کم میشه 40 تا پایه. پس این دو رج رو میبافم دیگه ویدیومون خیلی طولانی نشه و بعد برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. بافتم، دو رجم تموم شد. الان اینجا میخوام رج سوممو ببافم. ببینید پای اول رو نمیبافم، از پای دوم میبافم، منتها پای کوتاه کشیده میبافم. میخوام طرح پا گنجشکی رو پاشنه کفشم من پیاده کنم. اولین بس پایم میشه پای کوتاه کشیده، بعدی میشه پای کوتاه ساده و باز بعدی میشه پای کوتاه کشیده، دو رج میام پایین و بعدیش میشه پای کوتاه ساده. بعدی باز میشه پای کوتاه کشیده، دو رج میام پایین و بعدیش میشه پای کوتاه ساده از بالا. این رجم رو به این شکل میبافم و بعد من تو شروع هر رجم یک پایه کم میکنم، یعنی از پایه اول شروع نمیکنم به بافت، از پایه دوم شروع میکنم به بافت. تو همه رجام این کار انجام میدم. برای اینکه اشتباه هم نبافم پایه هامو میشمارم که زیاد و کم نشه بیش از اندازه. بس به همین روش کارم رو ادامه میدم. الان ببینید رفتم و برگشتم، این رج رفتمه باز.
الان رجع رفتم و طرحمو دارم پیاده میکنم. رجع برگشتم میشه ساده بافی. و اولای رجعم گفتم یه دونه پایه کم میکنم. الان بهتون میگم که باید چند رجع از این طرحها ببافیم. میبافم و بعد به اون اندازه‌ای که دلخواهمون بود رسیدیم، برمیگردیم بقیه رو با هم ادامه میدیم. من روی اون یکی کفشم، اون یکی لنگه کفشم، بذارید بگم چند تا از این طرحهای پا گنجشکی بافتم. روی این یکی لنگه کفشم من 11 تا از این پای کوتاهی کشیده روی بافتم افتاده. پس روی این یکی هم میبافم و برمیگردم. بافتم. ببینید 11 تا از این طرحها الان روی کفشم افتاده، پاشنه کفشم. از اینجا نخمو میبرم و بعد میخوام از این سمت نخمو وصل کنم و پای کوتاه ببافم دور تا دور این پاشنه کفشمو. میام از اینجا نخمو وصل میکنم و میخوام این نامرتبیه پاشنه کفشمو مرتب کنم، یه خورده پاشنه کفشم جمع بشه و تو پام بهتر واسه. اگه این کارو نکنید اصلا کفش پاتون وا نمیسته، اگه نبافیدین دورگیری نکنید. ببینید از اینجا نخمو با یه زنجیر وصل میکنم و شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. به ازای هر رجی که بافتم یه پای کوتاه میبافم. قشنگ نخمو میکشم و بعد پایمو میبافم، چون باید صفر بافیم که کفش پامون واسه. در ضمن اینجا نخ کتان من تموم شد و من با نخ مستریزه دلا دارم میبافم. گفتم اینم گفته باشم که براتون سوال پیش نیاد. بسیار خوب. میام روی هر رجی که بافتم، به ازای هر یک رجی که بافتم رو پاشنه، میام یک پای کوتاه میبافم. اگه شما دیدید که به ازای هر یک رجی که دارید یک پای کوتاه میبافید پاشنه کفشون شل وامیسته، میتونید کمم بکنید، کاهش هم بزنید این تو این رج، تو این مرحله. پس میام روی هر رجی که بافتم یه پای کوتاه میبافم تا برسم به اون سمت پاشنه کفشم. بافتم، رسیدم به این سمت. حالا از اینجا میام با 2 تا پای شالکارم میبندم به دیواره و بعد یک پای رها و از پای دوم با شروع به باف میکنم. بافتم و برمیگردونم کفشمو. خب بافتم و برمیگردونم و میام باز از دوباره روی پای کوتاه میبافم. الان این میشه دومی رجی که میخوام پای کوتاه بافم. من کلا روی اون یکی لنگه کفشم 4 رج بافتم، یعنی الان من یه رج بافتم، این دومی رجمه، 2 رج دیگه باید ببافم بشه 4 رج. این 4 رج رو میبافم، رفت و برگشت میبافم دیگه، میبافم و بعد برمیگردم. یه رجم باید پای شلال ببافیم و بعد میخوام دیگه بند کفشمون ببافیم، دیگه کاری به اون صورت نمونده توی کفشمون. پس من این 3 رج رو میبافم، با اون یه رج میشه 4 رج، یک رجم پای شلال باید ببافیم. میبافم و برمیگردم، بقیه رو باز بهتون میگم. بافتم، 4 رجم تموم شد. الان اینجا میخوام پای شلال ببافم. این یه رجم میخوام پاشنه کفشم و پای شلال ببافم، قشنگ کفشم جمع بشه پاشنش و توی پام درست واسه.
ببینید میرم روی هر کدوم از این پایه ها و یک پایه شلال میبافم. میرم تو پایه نخ میگیرم و از نخی که روی قلابم هست رد میکنم. این میشه یک پایه شلال و باز پایه بعدی. پایه شلالمو بافتم، تموم شد، نخمو بریدم. حالا اینجا الان میخوام جای سگکش رو ببافم. میام اینجا نخمو وصل میکنم. اولین زنجیره رو یه پایه حساب میکنم و الان میام 5 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. بشه 6 تا پایه کوتاه هم در اصل. این میشه سومین پایم. نخمم توی بافتم میگیرم که بعدها باز نشه. بعدی میشه 4 و بعدی میشه 5. یه دونه دیگه میبافم میشه 6 و بعد از اینکه 6مین پایم رو بافتم یه زنجیره میزنم و بافتم رو برمیگردونم. و حالا میام باز از دوباره از همون پایه اول یک پایه کوتاه میبافم. 6 تا پایه کوتاه باید ببافم. این یکی، این 2 تا، این 3، این 4، این 5. یه دونم روی اون زنجیره که اول بافتم زده بودم و یه پایه حساب کرده بودم یه پایه میبافم. میشه 6 تا پایه کوتاه. یه زنجیره میزنم، بافتو میچرخونم و یک رجه دیگه پایه کوتاه میبافم. یعنی ما 3 رج برای ثابت کردن سگک کفشمون پایه کوتاه میبافیم اول رجمون. شما میتونید با نخ سوزنم وصل کنید، اما من میخوام سگک کفشم رو با قلاب وصل کنم، کارم تمیزتر درات. 6 تا پایه کوتاه هم میبافم و بعد میام باز یک زنجیره میزنم و بافتم و برمیگردونم. حالا میام سگکی که قرار بود وصل کنم به کفشم رو میارم. خب سگکم رو به این شکل میذارم روی پایه هایی که بافتم. حالا ببین از اول یه زنجیر زدم، از اولین پایه میرم تو، چون قلابم به پشت نمیره خم نمیشه که قلاب. پس میام اینجا نخمو میگیرم، از این سمت پایه قلاب دیگه میکشم به سمت بیرون، میکشم به سمت بیرون نخمو و بعد میندازم سر قلابم. خب ببین میگیرم و میندازم سر قلابم و از توی پایم نخرت میکنم. حالا یه پایه کوتاه میبافم. خب پایه بعدی من باز به همین شکل میبافم. جلوی دوربین یه خورده سخته، چون بخواید جلوی دوربین نباشه راحت میشه ببافید. میرم تو پایه نخ میخوام بگیرم، باز از دوباره از یه قلاب دیگه کمک میگیرم و نخو میگیرم به سمت بیرون، میکشم سمت بیرون و میندازم سر قلابی که دارم میبافم. یه نخ میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه کوتاه همو که بافتم دو تا زنجیره میزنم برای زبانه سگکم. دو تا پایه رها و از پایه پنجم میرم تو، باز نخمو با یه قلاب دیگه میگیرم میکشم بیرون و میندازم سر قلابی که دارم میبافم و یک نخ از پایه پنجم میگیرم، یه پایه میبافم و حالا پایه ششم و آخر باز از دوباره میرم توی پایه، از یه قلاب دیگه کمک میگیرم، نخو میگیرم میکشم به سمت بیرون و میندازم سر قلابم. یه نخم از پایه آخر میگیرم و پایه کوتاه آخرمو میبافم
و یه زنجیره میزنم و نخمو میبرم اینجا. سگه هم به این شکل وصل میشه به کفشم به این صورت. خب حالا میام دقیقاً مماس همون پایه هایی که بافتم برای سگک از این سمتم میخوام برای بند بلندش پایه ببافم. به این شکل بافتم و میگیرم و از اینجا نخم رو وصل میکنم و شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. از این سمتم 6 تا پای کوتاه برای اولش در نظر میگیرم میبافم. از اینجا نخم رو وصل میکنم، زنجیره اولم و پای کوتاه حساب میکنم یه پای کوتاه و میام 5 تا پای کوتاه دیگه میبافم. جمع پای کوتاه هم باید بشه 6 تا. شش تا پای کوتاه همو که بافتم یه زنجیره باز میزنم و بافتم و برمیگردونم کفشمو و میام باز 6 تا پای کوتاه میبافم از همون پای اول. از روی اون یه دونه زنجیرم یک پای کوتاه میبافم که پایه هام 6 تا بشه. من این 6 تا پایه رو 60 رج میبافم. 60 رج که بافتم تموم شد برمیگردم بقیه رو باز با هم ادامه بدیم. بافتم 60 تا رجم تموم شد. الان اینجا میخوام جای قفل سگکم رو بذارم، جای اون زبانه رو. میام اینجا یک زنجیر زدم بافتم و برمیگردونم. میام پای اول و دوم و ساده میبافم. پای اول و دوم که بافتم 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا پای رها و بعد از پای پنجم میبافم پای پنجم و پای ششم هم میبافم. حالا یه زنجیره میزنم و بافت و برمیگردونم. پای اول رو میبافم، پای دوم هم میبافم. حالا روی اون 2 تا زنجیره که زده بودم 2 تا پای کوتاه میبافم و حالا پای پنجم و ششم هم میبافم. باز یه زنجیره میزنم، بافت و میچرخونم، 6 تا پای کوتاهی رج میبافم ساده. یه زنجیره زدم، رج دومم ساده میبافم و بعد از اینکه این 2 رج رو ساده بافتم، رج بعد باز میخوام جای چشمیامو بذارم. ششمین پایم هم میبافم اینجا، یک زنجیره میزنم، بافت و میچرخونم. حالا باز 2 تا پایه میبافم، 2 تا پای کوتاه ساده میبافم و بعد 2 تا زنجیره میزنم و پای پنجم و ششم میبافم و یه زنجیره میزنم و بافتم و میچرخونم. الان باز میام 2 تا پای کوتاه ساده میبافم، روی زنجیره هم 2 تا پای کوتاه میبافم، باز 2 تا زنجیره که زده بودم رج قبل و بعد پای 5 و 6 هم ساده میبافم. الان باز من 2 رج ساده میبافم، جای یه چشمی دیگرم میخوام بذارم.
دیگه این بستگی داره که شما چند تا بخواید جای چشمی بذارید واسه یه زبانی سگگیتون. دو رجم تموم شد، زنجیره زدم، بافت و برگردوندم. حالا 2 تا پای ساده میبافم، باز 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا پای رها، پای 5 و 6 هم ساده میبافم. یه زنجیره میزنم، بافت و برمیگردونم. این رجم باز میام 6 تا پای کوتاه میبافم. این دومین پای کوتاه هم روی زنجیره هم 2 تا پای کوتاه میبافم و بعد 2 تا پای کوتاه آخر. 6 تا پای کوتاه بافتم، یه زنجیره زدم، بافتم و برمیگردونم. حالا اینجا میام باز از دوباره 6 تا پای کوتاه میبافم. اینم 6مین پای کوتاه. یه زنجیره میزنم، بافت و برمیگردونم. یک رجه دیگه ساده میبافم، یعنی همون 6 تا پای همون میبافم. این 5 و اینم 6. 6 تا پایمو که بافتم یه زنجیره میزنم، بافتم و برمیگردونم. حالا ببینید پای اول رو نمیبافم، از پای دوم میرم تو. اینجا نه، یه دونه من پای کاهش میزنم. الان 5 تا باید این رج پایه ببافم. این یکی، این 2 تا، این 3، این 4 و اینم 5مین پایم. 5 تا پایه بافتم. حالا یه زنجیره بافت و باز برمیگردونم و باز از پایه دوم این رج باید 4 تا پایه ببافم. این 2، این 3 و این 4. باز یه زنجیره میزنم، بافت و برمیگردونم و الان باز میام از دومین پایه میبافم. این رج باید 3 تا پایه ببافم. این 2 تا و اینم 3 تا. یه زنجیره بافت و برمیگردونم. حالا این رج باید 2 تا پایه ببافم. اولین پایه را از پای دوم میرم، یک پایه بافتم، اینم دومین پایم. حالا یه زنجیره میزنم و رج بعدی هم باید یه دونه پایه ببافم. بافتم و برگردوندم. حالا اینجا میام یه دونه پایه میبافم و اینجوری یه دونه زنجیره میزنم و کارم تموم میشه با بند کفشم. به این شکل بند کفشمون بافته میشه. و بعد میام اینو از توی این پایه بلندایی که رج آخر بافته بودم، پایه های دوبل، از توی این رد میکنم. این بندو به این شکل رد میشه و روی پا بسته میشه.
بافتیم، کفشمون تموم شد. ببین چقدر خوشگل شد. امیدوارم که شما هم ببافید و خوشتون بیاد. دیگه من وقت نکردم اینا رو توی پامم بهتون نشون بدم. برای مشتری بود باید تو تحویل میدادم. امیدوارم که شما هم ببافید و خوشتون بیاد. اگر آموزش ما رو دوست داشتید حتما ویدیومون رو لایک کنید و کامنت بذارید واسمون و عضو کانالمون بشید تا ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندید. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.